به نام خالق هستی، شاهراه ثروت، فصل 4، بخش 2. زمانی که من و کیم پول خیلی کمی داشتیم، یکی از بزرگترین چالش‌هایمان یافتن کارگزاری بود که مایل باشد به ما آموزش دهد. اما چون پول زیادی نداشتیم، اغلب کارگزاران حاضر نبودند وقت زیادی را به ما اختصاص دهند. به علاوه با کارگزاران بسیاری ملاقات کردیم که فقط می‌خواستند خدمات خود را به ما بفروشند، نه اینکه به ما آموزش دهند. با این حال به جستجو ادامه دادیم. ما به دنبال کارگزار بورس جوانی بودیم که در آغاز کار و جذب مشتری باشد، فردی با هوش که دانش آموز حرفه خود و نیز یک سرمایه گذار باشد. کاملا بر حسب تصادف از طریق یکی از دوستانم با تام آشنا شدیم. ابتدا $25,000 به او پرداخت کردیم. اکنون پس از 15 سال سبد سهام ما میلیون‌ها دلار ارزش دارد و رو به رشد است. من و کیم پس از اینکه در سال 1986 با هم ازدواج کردیم، سرمایه گذاری در املاک را آغاز نمودیم. ما تصمیم گرفتیم با پول خیلی کم شروع کنیم. با تعداد بسیاری از کارگزاران مسکن آشنا شدیم که برای هدف ما مناسب نبودند، زیرا املاک را می فروختند اما در املاک سرمایه گذاری نمی کردند. آنها فقط در صندوق‌های مشترک سرمایه گذاری می کردند. در نهایت با جان ملاقات کردیم. سرمایه گذاری ما با $5,000 آغاز شد. او به ما کمک کرد سبد سهام املاک خود را تا حدود $250,000 افزایش دهیم. هرچند این رقم رشد خیلی زیادی به نظر نمی رسد، اما فقط در عرض 3 سال در خلال یک بازار مسکن خیلی کساد در پورتلند، اورگون به دست آمد. امروز هولدینگ های املاک ما $10 میلیون ارزش دارند و رو به ترقی هستند. درس هایی که آموختیم: همانطور که می‌دانید کارگزاران خوب داریم و کارگزاران بد. به عبارت ساده، کارگزاران خوب شما را پولدارتر می‌کنند و کارگزاران بد همواره بهانه تراشی می‌کنند. در زیر فهرست خلاصه شده ای از عواملی را می‌بینید که به ما کمک می‌کند کارگزاران خوب را بیابیم و حفظ نماییم. 1. من و کیم کلاس هایی در زمینه سرمایه گذاری در سهام و املاک گذراندیم. برخورداری از دانش بیشتر این امکان را به ما میداد که کارگزار مجرب را از فروشنده تشخیص دهیم. 2. ما به دنبال کارگزارانی بودیم که همزمان در زمینه کاری خود دانش می‌اندوختند. تام و جان هر دو اوقات بسیار زیادی را به یادگیری مطالبی فراتر از حداقل دانش حرفه‌ای مورد نیاز در عرصه‌های فعالیتشان اختصاص می‌دادند. تام اغلب از من دعوت می‌کند تا به کسب و کارهایی که در مورد آنها تحقیق می‌کند نگاهی بیندازم. جان کارگزار املاک است و واقعاً در زمینه املاک سرمایه گذاری می کند. او امروز در زمینه سرمایه گذاری در املاک استادی گرانقدر به شمار می رود. 3. ما می خواهیم بدانیم آیا آنها حاضر به سرمایه گذاری در سهامی که می فروشند هستند؟ بالاخره چرا باید در سهامی که به شما می فروشند سرمایه گذاری کنید، در حالی که می بینید خودشان اعتماد کافی به سرمایه گذاری در همان سهام را ندارند؟ 4. ما خواستار ارتباط بودیم، نه معامله. بسیاری از کارگزاران فقط می‌خواهند بفروشند. تام و جان هر دو وقت کافی برای صرف شام با ما داشتند. حتی وقتی که ما پول خیلی کمی داشتیم، هر دوی آنها اکنون دوستان ما هستند. کلید موفقیت: دانش کلید موفقیت است. کیم
جان، تام و من همگی دانش‌پژوهان مکتب سرمایه‌گذاری هستیم. همه ما به زمینه یکسان علاقه‌مندیم. همه ما می‌خواهیم در این زمینه بیشتر یاد بگیریم. ما در این زمینه سرمایه‌گذاری می‌کنیم. تام دانش چندانی در زمینه املاک ندارد، لذا با او حرفی از املاک نمی‌زنم. جان علاقه‌ای به بازار سهام ندارد، لذا با او درباره سهام گفتگو نمی‌کنم. یکی از دلایل رشد ثروت ما رشد دانشمان بود. اغلب با جان تماس میگیرم و مطالبی از این قبیل را از او میپرسم. آیا میتوانی تفاوت بین نرخ‌های سرمایه و نرخ بازده داخلی را برایم شرح دهی؟ او برای آموزش من وقت صرف میکند، نه اینکه فقط بخواهد به من بفروشد. با تام تماس میگیرم و از او چنین مطالبی را سوال میکنم: آیا می توانی تفاوت بین اوراق قرضه بلند مدت و اوراق قرضه کوتاه مدت را برایم شرح دهی؟ تام با کمال میل و خوشحالی نقش معلم را برایم ایفا می کند. یکی از دلایلی که شرکت ریچتد سمینارهای چند روزه ای را پیرامون مبحث سهام و املاک برگزار می کند، میزان اهمیت دانش مالی است. معلمانی که در دوره‌های ما تدریس می‌کنند خودشان سرمایه گذار هستند و مطالبی را که تدریس می‌کنند در زندگی خود به کار می‌برند. شرکت ریچتد به آموزش مالی ارج می‌دهد، زیرا این همان عامل پیوند دهنده‌ای بود که موجب شد من و کیم بتوانیم با کارگزاران خود، تام و جان، رابطه مستحکمی ایجاد کنیم. این تعهد شخصی به آموزش مالی بلند مدت بود که به هر 4 نفر ما اجازه داد دوشادوش یکدیگر به ثروت خیلی زیادی دست پیدا کنیم. امروزه برخی از کارگزاران سهام و املاک به طور مدام با من تماس می‌گیرند. همه آنها ادعا می‌کنند پیشنهاد خوبی دارند که مرا ثروتمند می‌کند. در اغلب موارد همه آنها خواستار مبلغ حق العملی هستند که بتوانند با آن روی میز خودشان غذا بخورند، نه میز من. کارگزاران خوب کسانی هستند که می‌خواهند روی هر دو میز غذا بگذارند. باز هم این درصدها هستند که معیار ضریب هوش مالی شماره 2 را تشکیل می‌دهند. کارگزاران اغلب درآمد خود را به صورت درصد کسب می‌کنند. به عنوان مثال، اگر من یک ملک $1,000,000 بخرم، ممکن است سهم کارگزار از این معامله 6% از فروش یا به عبارتی $60,000 باشد. چنانچه ملک مزبور هر سال 10% سود برایم داشته باشد، حق و زحمه ای را به کارگزار دادم به من برگردانده است، چون من حق العمل را فقط یک بار می پردازم. برعکس، ممکن است من به سرعت ملک یا سهامی را بخرم و بفروشم و یک حق العمل برای خرید و یک حق العمل برای فروش بدهم. این کار اغلب هزینه دوسره یا زیان نامیده می شود. در زمینه املاک، یک هزینه دوسره می تواند 12% از سود فرد را از بین ببرد و او را مشمول مالیات‌های بیشتری نماید. این کار به لحاظ مالی هوشمندانه نیست. بازرگانان در قیاس با سرمایه گذارند. کسانی که خرید و فروش می کنند بازرگانان هستند، نه سرمایه گذار. بازرگانان نه تنها حق العمل‌های بالاتری به کارگزاران می پردازند، بلکه درصدهای مالی بالاتری تحت عنوان سودهای سرمایه کوتاه مدت بابت خرید و فروش هم می پردازند. بدین معنا که کارکنان اداره مالیات کسانی را که خرید و فروش می کنند سرمایه گذاران سود حاصل از سرمایه تلقی نمی کنند. آنها این افراد را بازرگانان حرفه‌ای می انگارند و حتی ممکن است درآمدهای آنها را مشمول مالیات خویش فرمایی کنند. در این قسم معاملات کارگزاران و کارکنان اداری برنده هستند و بازرگانان بازنده.
سرمایه گذارانی که از هوش مالی برخوردارند می‌دانند چگونه از طریق سرمایه گذاری معقول و بهره‌گیری از کارگزاران شایسته حق العمل‌های معامله و مالیات را به حداقل برسانند. خرید و فروش سریع سهام. سالها پیش مادر یکی از دوستانم از یک کارگزار سهام که با او رابطه‌ای دوستانه داشت خواست تا با حسابش اقدام به خرید و فروش سریع سهام نماید. خرید و فروش سریع سهام وقتی صورت می‌گیرد که کارگزار به خرید و فروش سهام برای مشتری می‌پردازد. در پایان کارگزار از طریق حق العمل‌ها پول مشتری را می‌گیرد و سبد سهام او ته می‌کشد. لذا پیش از اینکه پول خود را به یک کارگزار بسپارید، کارگزارتان را با دقت انتخاب کنید. دست کم از او بپرسید آیا می توانید با برخی از مشتریانش تماس بگیرید و با آنها صحبت کنید یا نه. به خاطر بسپارید کارگزاران خوبی همچون تام و جان می توانند شما را ثروتمند کنند و کارگزاران بد می توانند شما را فقیر کنند. 4. شرکت ها. تمام شرکت ها چیزی برای فروش دارند. اگر چیزی برای فروش نداشته باشند فعالیتی هم ندارند. اغلب میپرسم آیا محصول یا خدمات این شرکت مرا ثروتمندتر می کند یا فقیرتر؟ در بسیاری از موارد محصول یا خدمات شما را ثروتمندتر نمی کند، بلکه فقط شرکت را ثروتمندتر می کند. بسیاری از کسب و کارها نهایت سعی خود را می کنند تا شما را فقیرتر کنند. به عنوان مثال بسیاری از فروشنده های بزرگ کارت های اعتباری خاص خودشان را دارند. بدترین کارت های اعتباری که کسی می تواند داشته باشد دلیل اینکه از شما می خواهند کارت اعتباری آنها را همراه داشته باشید این است که شرکت آنها از سوی بانک پس زده می شود. کسب و کاری که این کارت را صادر می کند از نظر بانک شرکتی ورشکسته است. توجه داشته باشید که الگوی ورشکسته و بانکدار در اینجا دوباره ظاهر می شود. استفاده از کارت‌های اعتباری برای خرید کالاهایی که شما را فقیر می کند یکی از علل انبوه مشکلات مالی مردم خریدن کالاهایی است که آنها را فقیرتر می کند و وقتی قرار باشد هزینه این کالاها را طی سالها با کارت‌های اعتباری که سود زیانی روی بدهیشان می‌کشند بپردازند حتی فقیرتر هم می‌شوند. به عنوان مثال اگر من یک جفت کفش با کارت اعتباری بخرم و سالها طول بکشد تا بدهی کارت اعتباریم را تسویه کنم سالها فقیرتر میمانم و در این مدت بابت کالایی پول میدهم که مرا فقیرتر کرده است نه ثروتمندتر. افراد فقیر کالاهایی را میخرند که آنها را فقیر نگاه می‌دارند. این در حالی است که پرداخت بهای آنها چند سال طول می کشد و لذا مجبور خواهند بود هزینه‌های کارت اعتباری با بهره بالا را تحمل کنند. اگر می خواهید ثروتمند شوید مشتری کسب و کارهایی شوید که سعی دارند شما را پولدارتر کنند. به عنوان مثال من مشتری بلند مدت شماری از خبرنامه‌های سرمایه گذاری و مجلات مالی هستم. به علاوه مشتری کسب و کارهایی هستم که محصولات و سمینارهای آموزشی را عرضه می کنند. به عبارت دیگر من برای برخی از رقبایم مشتری خوبی هستم. من دوست دارم بابت محصولات یا خدماتی پول بدهم که مرا ثروتمندتر می کنند. 5. عروس‌ها و خواستگارها. همه ما می‌دانیم برخی از افراد به خاطر پول ازدواج می‌کنند. مردان و زنان هر دو برای پول ازدواج می‌کنند تا عشق. هرچه بخواهیم چه نخواهیم در هر ازدواج پول نقش مهمی ایفا می‌کند.
بنا به عبارتی از فیلم گتسبی بزرگ، دختران ثروتمند با پسران فقیر ازدواج نمی کنند. شاید این عبارت در فیلم معنای درستی بدهد، اما در عالم واقعیت هستند دختران و پسران فقیری که به خاطر پول با افراد ثروتمند ازدواج می کنند. شکارچیان عشق. پدر پولدار کسانی را که به خاطر پول ازدواج می کنند شکارچیان عشق می نامد. هرقدر پول بیشتری داشته باشید آنها بیشتر عاشقتان هستند. پول مکارتنی طی فرایند طلاق خود که بیشتر جنبه تبلیغاتی دارد ممکن است مجبور شود 50% از دارایی‌اش را که حدود 1 میلیارد دلار ارزش دارد به همسرش بدهد. این پول خیلی زیادی است. این امر نشان می‌دهد مکارتنی به عنوان یک نابغه موسیقی پول زیادی کسب کرده است، اما عدم برخورداری او از ضریب هوش مالی شماره 2 هزینه خیلی زیادی را برایش به بار آورده است که شاید یک برنامه ریزی مختصر قبل از ازدواج می توانست او را از این خسران نجات دهد. توافق قبل از زناشویی علامت ضریب هوش مالی شماره 2 بالاتری است. از دست دادن 50% از دارایی یک فرد به خاطر چند سال زندگی زناشویی علامت ضریب هوش مالی شماره 2 پایین تری است. پدر پولدار همیشه می گفت وقتی عشق و پول را با هم در می آمیزید اغلب این جنون مالی است که بر شما حاکم می شود، نه هوش مالی. وقتی من و کیم ازدواج کردیم هیچ یک از ما پولی نداشتیم، لذا می دانم که ما به خاطر پول با هم ازدواج نکردیم. گرچه پولی نداشتیم اما برای خودمان یک استراتژی برون رفت تعیین کرده بودیم که هرگاه اوضاع مطابق میلمان پیش نرفت آن را عملی سازیم. به همین دلیل است که کیم شرکت‌های قانونی خودش را دارد و من نیز همینطور. او سرمایه گذاری‌های خودش را دارد و من نیز همینطور. اگر قرار باشد روزی از هم جدا شویم نیازی نیست دارایی‌هایمان را جدا کنیم. آنها از قبل از هم جدا شده‌اند. خوشحالم که بگویم ما از سال 1986 با سعادت در کنار هم زندگی کردیم و ازدواج ما به مرور زمان بهتر و بهتر می شود و ما هر سال ثروتمندتر و ثروتمندتر می شویم. خارج شوید پیش از اینکه وارد شوید. احمقانه است که فکر کنیم قرار است یک عمر با خوشی و سعادت در کنار همسرمان زندگی کنیم. فقط در داستان‌های پریان است که زوجها یک عمر با سعادت در کنار هم زندگی می‌کنند. شرایط تغییر می‌کنند. به همین دلیل است که استراتژی‌های برون رفت حائز اهمیت هستند. می‌دانم درخواست توافق قبل از ازدواج، قبل از اینکه با مرد یا زن رویاهایتان ازدواج کنید کار سختی است، اما به لحاظ مالی کار هوشمندانه است، به ویژه در عصر کنونی که 50% از ازدواجها به طلاق می انجامد. وقتی کسب و کار جدیدی را با شریک جدیدی راه اندازی می کنید شاید برایتان سخت باشد که از همان نقطه شروع به این توافق خرید و فروش یا انحلال فکر کنید، اما فکر کردن به برون رفت پیش از توافق برای همکاری به لحاظ مالی اقدام هوشمندانه است. استراتژی برون رفت بعدی روشی است که بسیاری از مردم دوست ندارند به آن فکر کنند، اما اندیشیدن به آن پیش از اقدام به برون رفت نهایی به لحاظ مالی هوشمندانه است. 6. برادر زنها. مرگ برون رفت نهایی است. برهه زمان دیگری که در خلال آن سر و کله شکارچیان مالی یا باید بگویم لاشخورها پیدا می شود. اگر ثروتمند باشید نداشتن ضریب هوش مالی می تواند برای عزیزانتان گران تمام شود. اگر ثروتمند باشید خانواده، دوستان و دولت در مراسم تدفین شما شرکت می کنند. نوه ها، بچه ها، برادر زنهایتان که در زمان حیات خود هرگز ندیده بودید
به ناگهان فامیل می شوند و در مراسم تدفین شما اشک می ریزند. اگر ضریب هوش مالی بالایی داشته باشید، حتی پس از مرگ درصد پولی را که این اقوام و بستگان گریان به دست می آورند تحت کنترل خواهید گرفت. افرادی با ضریب هوش مالی بالا از وصیت‌نامه، صندوق‌های امانات و سایر ابزار قانونی برای حفاظت از ثروت و آخرین آرزوهایشان از چنگال شکارچیان مرگ برخوردارند. به لئونارد همونزی بنگرید. او توانست با وجود نارضایتی نوه‌هایش 12 میلیون دلار از ثروتش را برای سگش به ارث بگذارد. هرچند توصیه من این نیست، اما این امر ثابت می کند که ضریب هوش مالی بالا به شما اجازه می دهد حتی از توی قبر تصمیم بگیرید که پولتان به کجا برود. پیش از این که از دنیا بروید با یک متخصص برنامه‌ریزی اموال برنامه‌ریزی برون رفت خود را تنظیم کنید. اگر ثروتمند هستید یا قصد دارید ثروتمند شوید، طرح ریزی یک برنامه برون رفت به لحاظ مالی اقدام هوشمندانه است. قبل از مرگتان این کار را انجام دهید. 7. وکلا. شاید فردی را به خاطر داشته باشید که مکدونالد را با ادعای داغ بودن بیش از حد قهوه مورد تعقیب قانونی قرار داد. این نمونه است از یک شکارچی مالی که با استفاده از نظام قضایی پولتان را از شما میگیرد. میلیون ها نفر منتظرند تا به هر بهانه‌ای با استفاده از طرح دعاوی در دادگاه ثروتمند شوند. به همین دلیل 7مین عامل به وکلا اختصاص یافته است. وکلایی که تنها هدفشان در زندگی کشاندن شما به دادگاه و به چنگ آوردن پولتان است. فردی که دارای هوش مالی است با علم بر اینکه این شکارچیان در کمین هستند، این سه کار را باید انجام دهند. 1. هیچ چیز ارزشی را به نام خودتان نگاه ندارید. این پدر فقیرم بود که با افتخار می گفت خانه من به نام خودم است. افرادی که به لحاظ مالی باهوش هستند خانهشان را با نام خودشان نمی کنند. 2. بلافاصله بیمه مسئولیت شخصی بخرید. به خاطر داشته باشید نمی توانید هنگام نیاز بیمه بخرید. باید قبل از اینکه به آن نیاز پیدا کنید نسبت به خرید آن اقدام نمایید. 3. دارایی‌های ارزشمند را در قالب موجودیت‌های قانونی نگاه دارید. در ایالات متحده موجودیت‌های قانونی خود عبارتند از شرکت‌های سهامی، شرکت‌هایی با مسئولیت محدود و شراکت‌هایی با مسئولیت محدود. موجودیت‌های بد هم داریم که عبارتند از مالکیت‌های انفرادی و مالکیت‌های عمومی. متاسفانه اغلب صاحبان کسب و کارهای کوچک موجودیت‌های بدی دارند. قوانین تغییر کردند. امروزه همچنان از مردم میشنوم که به یکدیگر توصیه میکنند سخت کار کنید، پس انداز کنید، بدهی خود را تسویه کنید، به مدت طولانی در سبدهای سهام سودآور سرمایه گذاری کنید. این توصیه قدیمی شده است. توصیه نامناسب برگرفته از عدم دانش مالی است. این به معنای بازی پول با قوانین قدیمی است. امروزه در آمریکا کارگزارانی که سخت کار می‌کنند تا پول بیشتری به دست آورند فقط مالیات‌های بیشتر و بیشتری می‌پردازند. آنها پول پس انداز می‌کنند و زیان می‌کنند، چون دلار دیگر یک پول نیست بلکه یک ارز است که به طور مداوم از ارزش آن کاسته می شود. آنها به جای بهره‌گیری از وام به عنوان عاملی برای ثروتمند شدن سخت کار می کنند تا بدهی خیش را بپردازند. میلیون ها کارگر آمریکایی پول خود را در طرح بازنشستگی که متشکل از انبوه صندوق‌های سرمایه گذاری مشترک است سرمایه گذاری می کنند. کیف پول کارگران به واسطه عدم فراگیری دانش مالی در مدرسه به دست شکارچیان مالی خالی می شود. نگاهی به تاریخ.
وقتی به تاریخ می‌نگرید به راحتی می‌توانید ببینید که قوانین پول در ایالات متحده و سرتاسر جهان تغییر کردند. شما همکنون می‌دانید چرا پس‌انداز کردن پول مختص کسانی است که فاقد دانش مالی هستند. این تغییر در سال 1971 به وقوع پیوست. در سال 1943 دولت ایالات متحده که برای نبرد در جنگ جهانی دوم پولی نداشت، قانونی وضع کرد که به دولت اجازه میداد از حقوقهای دریافتی کارگران قبل از اینکه به آنها پرداخت شود پول برداشت کنند. به عبارت دیگر، قبل از اینکه کارگر حقوق بگیرد، این دولت بود که پول می گرفت. امروز در آمریکا اگر شما شغلی داشته باشید، هیچ حفاظتی در برابر مالیات ها ندارید. شما نیازی به حسابدار ندارید، زیرا حسابدار برای حفاظت از پول شما کار چندانی از دستش بر نمی آید. اما در صورتی که مالک یک کسب و کار یا یک سرمایه گذار باشید، می توانید از راه‌های گریز بسیاری که در شبکه دولت وجود دارد استفاده کنید. در فصل بعدی به شرح برخی از این راه‌های گریز خواهیم پرداخت. همانطور که می‌دانید در سال 1974 کارگران باید سرمایه گذار می‌شدند تا برای دوران بازنشستگی خود پس‌انداز کنند. همین امر سبب تشکیل طرح سرمایه گذاری کارکنان 401 کا گردید. مشکل این طرح این است که دولت این گریزگاه را نیز برای کارگران مسدود کرد. بگذارید این موضوع را شرح دهم. وقتی فردی در مقابل پول کار می کند، درآمد او تحت عنوان درآمد کار مشمول مالیاتی می شود که بالاترین درصد مالیات است. وقتی یک کارگر از حساب بازنشستگی خود پول می گیرد، این درآمد نیز همانطور که می توانید حدس بزنید درآمد کار محسوب می شود. حال حدس بزنید سود حساب پس‌انداز مشمول چه مالیاتی می شود. باز دوباره درآمد کار. موارد فوق به این معناست که فردی که سخت کار می کند پس‌انداز می کند، بدهی‌هایش را تسویه می کند و برای دوران بازنشستگی پس‌انداز می کند. در حقیقت برای به دست آوردن درآمدی تلاش می کند که بالاترین درصد مالیاتی به آن تعلق می گیرد، یعنی درآمد کار. این کار به لحاظ مالی هوشمندانه نیست. افرادی که از این قبیل قوانین پیروی می کنند، جیبهایشان توسط شکارچیانی که پشت سرشان هستند خالی می شود و لذا این گونه افراد نشان می دهند که هوش مالی پایینی دارند، زیرا درصد بالایی از درآمدشان را از دست می دهند. فردی که از هوش مالی برخوردار باشد خواستار حقوق بالا نیست. فردی که دارای دانش مالی است درآمد حق الامتیاز و سودهای سهام را ترجیح می‌دهد، زیرا این قسم درآمدها مشمول مالیات کمتری می‌شوند. سرمایه گذاری که دانش مالی دارد حداقل می‌داند چگونه در عرصه سهام یا درآمد بی‌نیاز از کار سرمایه گذاری کند. اشاره به این نکته حائز اهمیت است که قوانین مالیاتی برای افراد مختلف متفاوتند. حتما قبل از اتخاذ تصمیمات مالی با وکلای مالیاتی مجرب و حسابدارهای مالیاتی مشورت کنید. در سال 1913 بانک فدرال رزرو ایالات متحده تأسیس شد. این مهمترین برهه زمانی در تاریخ ایالات متحده است، دورانی که قوانین جهانی پول واقعاً آغاز به تغییر کردند. افرادی که برای حقوق کار می‌کنند باید این زمان را به عنوان آغاز حمله به ثروت شخصی خود به خاطر بسپارند. قبل از هر چیز بانک فدرال ایالات متحده یک مؤسسه دولتی نیست. این یک افسانه است. به علاوه این بانک یک مؤسسه آمریکایی هم نیست. این یک بانک متعلق به ثروتمندترین اشخاص در جهان است.
وقتی بانک فدرال رزرو تأسیس شد، ثروتمندترین اشخاص جهان کنترل نظام پولی ثروتمندترین کشور در جهان را در دست گرفتند و سپس قوانین پول را تغییر دادند. امروز میشنویم که مردم آمریکا از دولت تقاضا دارند تا از مشاغل و منافع آمریکایی حفاظت نمایند. هر از گاه از مردم میشنویم کالاهای آمریکایی بخرند یا از کسب و کارهای آمریکایی حمایت کنند. خب حالا دیگر برای این کار خیلی دیر شده است. اینها فریادهای ضعیف مردمی ناامید است. در سال 1913 ثروتمندترین اشخاص در جهان با در دست گرفتن ثروتمندترین اقتصاد دنیا یعنی اقتصاد ایالات متحده کنترل تأمین پول جهان را در دست گرفتند. آنها قوانین پول را تغییر دادند، اما در این خصوص چیزی به کسی نگفتند. امروز ایالات متحده در خصوص اقتصادی ورشکسته است، با یک خزانه‌داری پر از بدهی‌های خودش که عناوینی از قبیل اوراق قرضه یا صورت حساب‌های خزانه‌داری دارند. صورت حساب‌هایی که فرزندان نسل آینده ناگزیر از پرداخت آنها خواهند بود. این دزدیدن ثروت همچنان ادامه دارد، زیرا میلیاردها نفر از مردم در بنگاه‌های اقتصادی ثروتمندان کار می‌کنند، در بانک‌های ثروتمندان پول پس‌انداز می‌کنند و از طریق بانک‌های سرمایه‌گذاری برای ثروتمندان در دارایی‌های ثروتمندان از جمله سهام، اوراق قرضه و صندوق‌های مشترک سرمایه گذاری می‌کنند. این سیستم عامدانه به گونه‌ای طراحی شده که به صورت قانونی پول‌های شما را هرچه بیشتر تحت کنترل بگیرد. سالهای پیش در اوایل دهه 1980 کتاب بی‌نظیری تحت عنوان سرقت جهانی عظیم غول‌ها را خواندم. دکتر آر نویسنده این کتاب یکی از بزرگترین نوابغ عصر ما به شمار می آمد. من این اخبار را داشتم که درست قبل از مرگ دکتر فولر در سال 1983 سه بار شخصا در کنار وی مطالعه کنم. دکتر فولر تأثیر قابل توجهی بر زندگی من به جای گذاشت، همانطور که بسیاری از سایر افرادی را که آثارش را خوانده یا همراه با وی مطالعه کردند تحت تاثیر قرار داده است. دانشگاه هاروارد او را یکی از برجسته ترین فارغ التحصیلان می شمارد و مؤسسه آمریکایی معماران از او به عنوان یکی از مهمترین طراحان عصر ما یاد می کند. اگر بتوانید کتاب سرقت جهانی عظیم غول‌ها نوشته دکتر فولر را بیابید و مطالعه کنید، به این حقیقت پی خواهید برد که بازی پول چگونه از مردم ربوده شد و نظام آموزشی مانع از برملا شدن این حقیقت گشت. به باور من این کتاب موجب نگرانی شما خواهد شد، به ویژه وقتی متوجه شوید همین امروز در عرصه‌های نفت، جنگ، بانک‌ها، اقتصاد و آموزش چه می‌گذرد. در کتاب مذکور دکتر فولر شرح می‌دهد که دولت دستهایش را از طریق مالیات در جیب شما می‌برد و پولی را که به چنگ می‌آورد در اختیار دوستانش که شرکت‌های چند ملیتی را اداره می‌کند قرار می‌دهد. در سال 2003 جورج بوش رئیس جمهور وقت و جمهوریخواه حاضر در کنگره لایحه سود داروهای تجویزی را به کنگره تحمیل کردند. طی 20 سال گذشته این یکی از گران قیمت‌ترین لایحه‌هایی که به کنگره داده می‌شود. هزینه این لایحه برای مالیات دهندگان آمریکایی بالغ بر 500 میلیارد دلار است.
بلافاصله پس از تصویب این لایحه شماری از اعضا و کارکنان کنگره به استخدام شرکت‌های دارویی درآمدند که حقوق دریافتی برخی از آنها به چند میلیون دلار می‌رسید. این نمونه است عملی از سرقت جهانی عظیم. سایر کتاب‌هایی که شاید بخواهید در این زمینه مطالعه کنید: بحران دلار از ریچارد دانکان، نبرد برای روح سرمایه‌داری از جان بوگل، امپراتوری قرض از بیل بونگنر و ادیسون ویگین. بله، باور من ارزش مطالعه این 4 کتاب در این است که هر یک از مؤلفان دارای روشی متفاوت و دیدگاهی متفاوتند، نه صرفاً گروهی از افراد ناراضی و حاشیه ساز که به نقد این نظام پولی می‌پردازند. به عنوان مثال دکتر فولر یک آینده گرا بود، ریچارد بانکدار بین المللی است، جان بوگل بنیانگذار گروه ونگارد است، بیل بونگنر و ادیسون مشاوران سرمایه گذاران در سطح بین الملل هستند. 4 کتاب متفاوت با 4 روش متفاوت که همگی به حقیقتی واحد اشاره دارند: افرادی که با پول بازی می کنند و به طور قانونی آن را سرقت می کنند. مجموعه جدیدی از قوانین. من شخصا سعی ندارم این سیستم را تغییر دهم. فلسفه شخصی من این است که تغییر دادن خودم آسانتر از تغییر دادن سیستم است. به عبارت دیگر، من کسی نیستم که با بادهایی که آسیاب‌های بادی را به حرکت در می آورند بجنگم. از این رو هیچ نوع گرایش سیاسی ندارم. من به تأثیر سیاست‌ها یا سیاستمداران بر کسانی که جهان پول را اداره می کنند اعتقادی ندارم. به نظر می رسد اغلب سیاستمداران به خاطر اینکه در انتخابات رأی بیاورند نیاز به حمایت مالی همان کسانی دارند که کنترل پول جهان را در دست دارند. اغلب مشاوران مالی کارمندان این بانکداران جهانی هستند. من صرفاً می‌خواهم این قوانین را بشناسم و با آنها بازی کنم. این بدان معنا نیست که به منصفانه بودن یا تساوی آنها اعتقاد دارم. آنها منصفانه نیستند. قوانین پول همان چیزی هستند که پیوسته تغییر می‌کنند. به علاوه این جهان جدید پول گرچه غیر منصفانه است، مزایای زیادی هم داشته است. همین سیستم پولی ثروت‌های عظیم و محصولات جدید را در جهان به ارمغان آورده و معیارهای زندگی را در سراسر جهان ارتقا داده است. کیفیت زندگی میلیون‌ها نفر از مردم در حال بهبود است. پول خدمات خیلی زیادی را به جهان ارائه داده است. متاسفانه این تغییرات برای برخی از کشورها، محیط زیست ما و بسیاری از مردم به بهانه سنگینی صورت گرفتند. بسیاری از مردم با بهره‌گیری از ناآگاهی مالی بسیاری دیگر به ثروت‌های عظیم دست یافتند. بسیاری از مردم با تصاحب ثروت دیگران ثروتمند شدند. به همین دلیل است که ضریب هوش مالی شماره 2 حفاظت از پول هوش مالی بسیار مهمی است. ناآگاهی برکت است و این همان عاملی است که شکارچیان مالی از طریق آن بانکداری می کنند. ناآگاهی شما ثروت با برکتی به آنها می دهد. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.